قرون وسطی 500 تا 1400 میلادی. در آغاز صدا خادم سکوت بود. موسیقی در دل کلیساها زاده شد. زمزمه آرام، بی ضرب و بی همصدایی. تنها یک خط ملودی ساده و پاک. این دوره دوران تک صدایی یا مونوفونی بود. یعنی فقط یک ملودی در حال اجرا بود، بدون همراهی یا هماهنگی دیگر صداها. سرودهای گریگوریایی یا کلیسایی، آهنگهایی بدون ضرب مشخص و بسیار آرام بودند. بیشتر شبیه دعا تا ترانه. هیچ ریتم منظمی در کار نبود. فقط یک جریان آرام از صدا. رفته رفته جرأت‌های کوچکی برای همراه کردن صداهای دیگر شکل گرفت. ابتدا ساده بودند، اما همین شروع آغاز راهی تازه بود. در مدرسه نوتردام آهنگسازانی چون لئونین و پروتین صداها رو کنار هم گذاشتند و موسیقی رو از دنیای صرفاً مذهبی به سوی زیبایی هنری کشوندند. در همین دوران هیلدگارد فون بینگن، راهبه‌ای شاعر، آثاری نوشت که ترکیبی از عرفان و موسیقی بودند. در فرانسه گیوم دوماشو عشق و عبادت رو در قالبی تازه و چند صدایی بیان کرد. دوران رنسانس. با رنسانس بیداری انسان آغاز شد و صداها هم پیچیده تر و زیباتر شدند. موسیقی وارد دوره‌ای شد که در اون چند صدا همزمان و هماهنگ با هم اجرا می شدند. هر کدوم مستقل اما به هم پیوسته. در این دوره ساختار موسیقی مثل یک فرش بافته می شد. صداها در هم تنیده اما روشن و خوانا. فرم‌هایی مثل مس و موتت برای آهنگ‌های مذهبی در کلیساها رایج میشن. موسیقی هنوز از نغمه‌های کلیسایی استفاده میکنه، ولی کم کم فضاهای شبیه گام‌های امروزی ماژور و مینور در اون پدیدار میشن. در فرانسه جوسکن دپره روح انسانگرایی رو به موسیقی میاره. در روم پالسترینا موسیقی رو همچنان در خدمت عبادت نگه میداره. و در انگلستان توماس تالیس و ویلیام برد آثاری نوشتن که مثل شیشه های رنگی کلیسا پر از نور و معنا بودند. جان داولان نیز اندوه رو به تارهای سازش زمزمه میکنه. باروک 1600 تا 1750 میلادی. دوره باروک زمان شکوه و نظم بود. موسیقی دیگه زمزمه نبود. حالا تبدیل به بیانی محکم شده بود. ریتم‌ها دقیق و قابل تشخیص شدند. یک خط باز پیوسته مثل ضربان قلب زیر همه صداها می‌تپید. فرم‌های مشخصی پدید اومدن مثل فوگ، ملودی‌هایی که از دل هم می‌جوشند. اپرا، ترکیب داستان و موسیقی، و کنسرتو، نمایش تکنیکی نوازنده ها در برابر ارکستر. کلودیو مونتوردی اولین اپراها رو نوشت، موسیقی، روایت و داستان رو با هم ترکیب کرد. یوهان سباستیان باخ با قطعات پیچیده‌اش مثل یک معمار صداها رو ساخت. ویوالدی در ایتالیا 4 فصل رو برای ویالون نوشت، ترسیم طبیعت با موسیقی. و هندل در لندن قطعه معروف مسیحا رو نوشت. دوران کلاسیک 1750 تا 1820 میلادی. دوران کلاسیک زمان منطق و روشنگری بود. موسیقی هم قانونمند و هم متعادل شد. فرم سونات رایج شد، آهنگی که با معرفی یک موضوع آغاز میشه، اون رو گسترش میده و در پایان به نقطه آغاز برمیگرده. جوزف هایدن پدر سمفونی و کوارتت ذهی بود. موزارت با نبوغ کودکانش ملودی‌هایی بی زمان ساخت. بتهوون در ابتدا از فرم‌ها پیروی کرد، اما کم کم اونها رو شکست
و موسیقی رو به میدان احساسی بدل کرد. در این دوران آهنگسازان زیادی بودند که میان عقل و زیبایی تعادلی طلایی ایجاد کردند، مانند کارل فیلیپ امانوئل باخ و چیماروزا. دوران رومانتیک 1820 تا 1900 میلادی. اینجا دیگه موسیقی قانون نیست، احساسه. فرم‌ها بازتر شدن، قطعه‌ها آزادتر و احساسی‌تر. ارکسترها بزرگتر، رنگ‌های صوتی بیشتر و بیان‌ها عمیق‌تر شدن. شوپن پیانو رو به زمزمه درونی انسان بدل کرد. برامس احساس رو با ساختار تلفیق کرد. چایکوفسکی در قطعاتی که مربوط به باله‌هاش میشد تراژدی رو به حرکت در آورد. واگنر اپرا رو به افسانه بدل کرد. در این عصر موسیقی صدای احساس انسان شد. از درون انسان گفت با تمام درد و رویاهاش. دوران مدرن از سال 1900 تا به امروز. قرن 20 قرن تجربه و تغییر بود. آهنگسازان قوانین رو شکستن، صداها رو از نو شناختن. دبوسی موسیقی رو چون نور و مه ساخت. استراوینسکی ریتم رو بی قید کرد. شوئنبرگ ملودی سنتی رو کنار گذاشت و روش 12 صدایی رو ابداع کرد. و جان کیج حتی سکوت رو نواخت و بخشی از موسیقی دونست. و این چنین موسیقی از سکوت آغاز شد و در هزاران صدا بارها به اصل خود بازگشت.